تو این قسمت با 10 تا دیگه از فیلم‌های آخرزمانی آشنا میشیم. برای دیدن ویدیوهای دیگه کانال رو دنبال کنید و زنگوله کنارش رو بزنید تا به محض انتشار فیلم‌های جدید با خبر بشید. شماره 10 سرزمین زامبی. فیلم کمدی ترسناک زامبیلند داستان یه جوان دانشجو رو نشون میده که میون شرایط آخرزمانی دنیا سفر ماجراجویانش رو شروع کرده تا اقوامش رو پیدا کنه. اون تو این مسیر با 3 نفر دیگه مثل خودش آشنا میشه و قرار ماجرای فیلم با وارد شدن اونا جذاب‌تر جلو بره. یکی از بهترین فیلم‌های کمدی آخرزمانی که میتونه یه پیشنهاد خوب واسه طرفدارای این ژانر باشه. فیلم 1 ساعت و 28 دقیقه سرزمین زامبی سال 2009 تو ژانر فیلم‌های ترسناک، کمدی و آخرزمانی منتشر شد و تا حالا با 620,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 7.5 از 10 رو گرفته. شماره 9 کتاب ایلای. ماجراهای این فیلم تو دوران پس آخرزمانی جلو میره. شخصیت اصلی با بازی دنزل واشنگتن یه جنگجوی حرفه‌ای و جدیه که تو شرایط به هم ریخته دنیا مأموریت مهمی رو به عهده داره. اون باید کتاب خاصی رو به یه مقصد مشخص انتقال بده و میونه مسیر از این محموله با ارزش محافظت کنه. فیلم 158 دقیقه کتاب ایلای سال 2010 تو ژانر فیلم‌های اکشن هیجان انگیز منتشر شد و تا حالا با 338,000 رای تو سایت IMDb تونسته امتیاز 6.8 رو ثبت کنه. شماره 8 برف شکن. مردم سعی دارن تو دنیای یخزده آخرزمانی زنده بمونن. بازمانده ها یک گروه از آدمان که توی قطار سریع و سیر زندگی میکنن. این قطار بزرگ آماده شده تا در مقابل سرما و یخزدگی از مسافراش محافظت کنه. اما میون واگن ها مسافراش طبقه بندی میشن و آدم های فقیر نمیتونن وارد دنیای ثروتمندها بشن. فیلم 2 ساعت و 6 دقیقه برف شکن سال 2013 تو ژانر فیلم‌های علمی تخیلی و اکشن منتشر شد و تا حالا با 388,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 7.1 از 10 رو گرفته. شماره 7 جاده. فیلم پس آخرزمانی جاده سال 2009 با اقتباس از رمانی با همین اسم ساخته شد. داستان اصلی با پدر و پسر تو دنیای آخرزمانی جلو میره. زمانی که جهان درگیر قحطی شده و مردمی که تونستن زنده بمونن باید برای بقا مبارزه کنن. این پدر و پسر هم باید تو همین شرایط برای پیدا کردن آذوقه سفرشون رو به منطقه گرمسیر شروع کنن، مکانی که احتمالاً هنوز زندگی در جریان باشه. فیلم 151 دقیقه جاده سال 2009 تو ژانر فیلم‌های علمی تخیلی آخرزمانی و ماجراجویی منتشر شد و تا حالا با 253,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 7.2 رو گرفته. شماره 6 مالیخولیا. فقط چند سال از عمر کره زمین باقی مونده. یه سیاره بزرگ به اسم مالیخولیا قراره با سرعت به زمین برخورد کنه و اونو به شکل کامل نابود کنه. احتمال از بین رفتن آدم‌های روی زمین 100% شده. حالا اونا باید آخرین ساعت‌های عمرشون رو به بهترین شکل ممکن بگذرونن. فیلم 2 ساعت و 10 دقیقه مالیخولیا سال 2011 تو ژانر فیلم‌های علمی تخیلی و ترسناک منتشر شد و تا حالا با 195,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 7.1 رو ثبت کرده. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه از فیلم و سریال های معرفی شده تو این قسمت راضی بودید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو تو قسمت کامنت ها برامون بنویسید. بریم برای دیدن فیلم های دیگه این قسمت. شماره 5 دنیا رو پشت سر بگذار.
فیلم دلهره‌آور آخرالزمانی و روانشناختی دنیا را پشت سر بگذار سال 2023 با کارگردانی و تهیه کنندگی سم اسماعیل ساخته شد. اون قبل از این ساخت مجموعه آقای ربات هم به عهده داشته. ماجرای این فیلم زمانی اتفاق میفته که ماهواره‌ها، تلویزیون و تلفن‌ها از کار افتادن و دنیا به شکل مرموزی در حال از بین رفتنه. تو این شرایط ماجرای خانواده‌ای رو می‌بینیم که برای گذراندن تعطیلات به لانگ آیلند اومدن و تعطیلاتشون با وارد شدن دوتا غریبه و خبرهای ترسناک به هم میریزه. فیلم 2 ساعت و 20 دقیقه دنیا را پشت سر بگذار سال 2023 تو ژانر فیلم‌های رازآلود و مهیج از نتفلیکس منتشر شد و تا حالا با 193,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 6.5 رو ثبت کرده. شماره 4 سیاره میمون‌ها. داستان مجموعه فیلم‌های سیاره میمون‌ها زمانی اتفاق میفته که دانشمندها دارویی برای بالا بردن هوش ساختن و باید برای اولین بار روی میمون‌ها امتحانش کنند. این آزمایش بیشتر از چیزی که دانشمندها انتظار داشتن عمل میکنه و میمونها رو تبدیل به موجوداتی با هوش بالا میکنه. این قضیه باعث میشه کم کم اونا قدرت بگیرن و تو قسمت جدید که قراره تو همین سال 2024 منتشر بشه کنترل انسانها رو هم به دست بگیرن. سیاره میمونها قسمت اول سال 2001 تو ژانر فیلم‌های علمی تخیلی و اکشن منتشر شد و تا حالا با 228,000 رای تو سایت IMDb تونسته امتیاز 57 رو ثبت کنه. شماره 3 فینچ. فیلم ماجراجویی و درام فینچ زمانی اتفاق میفته که دیگه زمین برای زندگی مناسب نیست. موجودات و گیاهان روی زمین از بین رفتن و حالا داستان تنها بازمانده با بازی تام هنگس رو همراه سگش میبینیم که این مرد هم کم کم در حال مرگ و سعی داره تو روزهای آخر زندگیش یه ربات هوشمند بسازه تا بعد از مرگ از سگش مراقبت کنه. فیلم 155 دقیقه فینچ سال 2021 تو ژانر فیلم‌های علمی تخیلی و ماجراجویی منتشر شد و تا حالا با 96,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 6.9 رو گرفته. شماره 2 28 روز بعد. یه ویروس مرموز و خطرناک تو 28 روز بریتانیا رو درگیر کرده و مردم اون منطقه رو آلوده میکنه. حالا بازمانده ها سعی دارن هر طوری شده برای بقا مبارزه کنن. کلیم مورفی هم به عنوان شخصیت اصلی فیلم جزو همین بازمانده هاست که قراره تو دوران آخرالزمانی یه جای امن واسه خودش پیدا کنه و زنده بمونه. فیلم 153 دقیقه 28 روز بعد سال 2002 تو ژانر فیلم‌های ترسناک علمی تخیلی و آخرالزمانی منتشر شد و تا حالا با 444,000 رای تو سایت IMDb تونسته امتیاز 7.5 رو بگیره. شماره 1 2012. این فیلم آخرالزمانی سال 2009 ساخته شد و ماجراهایی که قرار بود سال 2012 اتفاق بیفته را نشون داد. از نظر خیلی ها سال 2012 کره زمین از بین میرفت و این فیلم هم با بودجه بالا ساخته شد تا از بین رفتن زمین را نشون بده. داستان فیلم هم با یه خانواده معمولی جلو میره که سعی دارن تو شرایط به هم ریخته آخرالزمانی یه جای امن واسه خودشون پیدا کنن. فیلم 2 ساعت و 38 دقیقه 2012 سال 2009 تو ژانر فیلم‌های اکشن علمی تخیلی و آخرالزمانی منتشر شد و تا حالا با 397,000 رای تو سایت IMDb امتیاز 5.8 رو گرفته. مرسی که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. شما هم اگه فیلم یا سریالی میشناسید که ارزش دیدن داره تو قسمت کامنت ها برامون بنویسید. منتظر ویدیوی جدید کانال باشید.